مسئله 370 توی این مسئله میگه که اگر یک درخت وزنش 800 پوند باشه و این درخت رو تنش پوسیده باشه، با دو تا کابل W1 و W2 در حال کشیدنش باشیم، اگر W1 مقدارش 200 پوند و W2 مقدارش 300 پوند باشه، عکس‌العمل تکیهگاه او رو، عکس‌العمل‌های نیرویی و گشتاوریش رو به دست بیارید. همچنین وقتی که درخت میفته روی زمین، ببینید درخت روی چه زاویه‌ای، روی چه خطی با محور X این درخت روی زمین میفته. خب ابتدا بریم این زاویه رو پیدا بکنیم. برای اینکه اسم این زاویه رو بذارم آلفا، برای اینکه بتونم نیروی توی این کابل رو تجزیهش بکنم به مؤلفه‌های افقی و عمودی. این زاویه آلفا رو به دستش بیاریم. مقدار تانژانت آلفا میشه نسبت ضلع مقابل به وتر به مجاور مقابل 10، مجاورش هم 25 فوت هست. پس می نویسم تانژانت آلفا برابر با نسبت 10 به 15 و اگر تانژانت معکوس بگیریم مقدار آلفا می شود 21.8 درجه. خب این مقدار آلفا 21.8 درجه، این مقدار آلفا. خب حالا مقدار W2 رو من میتونم تجزیهش کنم به یک مؤلفه در جهت X که میشه مقدار W1 رو تجزیهش میکنم به مؤلفه در جهت X. W1 مقدارش بوده 200 تا، پس این مؤلفه میشود 200 کوسینوس 21.8 درجه ای و مؤلفه عمودی که مقدارش میشه 200 سینوس 21.8 200 سینوس 21.8. خب این مال نیروی W1. نیروی W2 به صورت سه‌بعدی هست. پس برای اینکه جهتش رو پیدا کنم ابتدا بردار یک کش رو پیدا میکنم. من از نقطه B به سمت W2 حرکت میکنم و مقدار بردارهاش رو مینویسم. از نقطه B اگر بخوایم به سمت W2 حرکت بکنیم ما بایستی به مقدار 16 فوت بیایم پایین. پس مینویسم منهای 16 و بعد به مقدار این مقدار در از روی محور وای، اگر این زاویه رو 30 درجه داشته باشیم و این طول رو 20، مقدار وای میشه 20 کوسینوس این مقدار میشه 20 کوسینوس 30 درجه. پس به اضافه 20 کوسینوس 30 درجه J و بعد از این سمت بایستی بیام در جهت X ها. خب این طول هم میشه 20 سینوس 30. پس به اضافه 20 سینوس 30 I. اینجوری میتونیم بردار این تناب یا کابل BD رو که W روش وارد میشه حساب کنیم. خب من این مقدار رو حساب کنم، میشه منهای 16، این هم K بایستی مینوشتیم منهای 16 که به اضافه 20 ضرب در کوسینوس سی، 20 ضرب در کوسینوس سی میشود 17.3 J و 20 ضرب در سینوس سی هم میشه 10 به اضافه 10 آی. خب این اسم این بردار رو بذاریم بردار آر. اندازه بردار آر رو پیدا بکنیم، میشه رادیکال 16 به توان 2، 17.3 به توان 2 و 10 به توان 2. این مقدار رو حساب کنم، 16 به توان 2 به اضافه 17.3 به توان 2 به اضافه 10 به توان 2 رادیکال ازش بگیریم می شود 25.6. پس 25.6 میشه این. حالا اندازه بردار، مقدار بردار آر تقسیم بر اندازش رو محاسبه می کنیم، یعنی این مقادیر رو تقسیم بر اندازه بردار می کنیم. خب به ترتیب بنویسم 10 تقسیم بر 25.6 میشه 14. پس 14 آی اول این رو حساب کردم. 17.3 تقسیم بر 25.6 می شود 68 به اضافه 68 جی و 16 تقسیم بر 25.6 می شود 625 63. پس منهای علامت منفی داشته، منهای 63 منهای 63 کی. خب این بردار یکی هست. حالا نیروی W2 توی این جهت وارد شده، پس من کافیه W2 رو که مقدارش 300 هست توی این بردار ضرب کنم. پس می نویسم W2 برابر با 300 ضرب در 14 آی
به اضافه 68 صدم جی منهای 63 صدم کی. خب این میشه بردار W2. خب اینجا یک مقداری تمیزش بکنیم. خیلی خب این نیروی عمودی اینجا بود 200 سینوس 21.8. خب حالا بریم سراغ عکس‌العمل‌های تنه درخت. تنه درخت توی محل اتصالش به زمین، به خاطر اینکه اتصالش از نوع اتصال گیردار هست، 6 تا عکس‌العمل خواهد داشت. یک عکس‌العمل در جهت y، در جهت z اسمش رو میذاریم fz، یک عکس‌العمل در جهت x اسمش رو میذاریم fx، یک عکس‌العمل در جهت y اسمش رو میذاریم fy و همینطور عکس‌العمل‌های گشتاوریش رو در جهت y، در جهت z و در جهت x خواهیم داشت. خب حالا میام تعادل رو برای هر سه جهت، برای هر 6 حرکت یا هر 6 جهت در نظر میگیرم و مینویسم. به چه شکل؟ میام میگم که سیگما اف ایکس برابر با 0. در جهت ایکس بایستی تعادل برقرار باشه. خب در جهت ایکس چی داریم ما به صورت نیرویی؟ یک 200 ضرب در کوسینوس 21.8 داریم، پس می نویسم 200 ضرب در کوسینوس 21.8. دیگه چی داریم؟ یه دونه اف ایکس داریم، پس به اضافه اف ایکس و این نیروی توی کابل W2 هم مؤلفه در جهت Xش رو بایستی بنویسیم. مؤلفه در جهت Xش میشه 300 ضرب در 14 آی، پس به اضافه با 300 ضرب در 14 مساویه با 0. میتونیم از این رابطه مقدار fx رو به دست بیاریم. fx میشه 200 ضرب در کوسینوس 21.8 به اضافه 300 ضرب در 14 میشود تقریبا 305. متوش میره اون طرف تساوی، پس مقدار fx میشه منهای 305 پوند. این عکس‌العمل نیروی fx. پس مقدار نیروی fx در خلاف جهت مثبت x ها خواهد بود. خب سیگما fy مساوی با 0 رو می نویسم. سیگما fy مساوی با 0. در جهت y چی داریم؟ در جهت y این نیروی W1 مؤلفه‌ای نداره، W2 مؤلفه داره، مؤلفه‌اش هم 300 ضرب در 68 صدم J هست، پس می نویسم 300 ضرب در 68 صدم J و یه دونه FY هم داریم، پس به اضافه با FYJ شد، دیگه لازم نبود بنویسم، به اضافه با FY برابر با 0. میتونیم مقدار FY رو از این رابطه به دست بیاریم. 300 ضرب در ممیز 68 میشه 204 پوند. پس FY می شود 204 منهای 204 پوند، منهای 204 پوند. جهتش هم معکوس جهت y هست. خب سیگما FZ رو مساوی با 0 قرار بدم. سیگما FZ مساوی با 0. خب در جهت z چی داریم؟ یه FZ رو به بالا داریم، یه FZ رو به بالا داریم، پس میذارم FZ. یه دونه 200 ضرب در سینوس 21.8 رو به پایین داریم، منهای 200 ضرب در سینوس 21.8 رو به پایین. W2 هم مؤلفه در جهت پایین داره، پس منهای با 300 ضرب در 63 صدم، این هم در جهت y هست. خود وزن درخت هم که 800 پوند بوده، اون هم در جهت پایین هست، پس وزن رو هم بایستی بهش اضافه کنیم. منهای با 800 پوند مساویه با 0 و خب میتونیم از این رابطه مقدار FZ رو حساب کنیم. مقدار FZ رو حسابش کنیم از این رابطه، ببینیم چقدر میشه. میشه 200 ضرب در سینوس 21.8 هم به اضافه 300 ضرب در ممیز 63 صدم و 800 رو هم بایستی بهشون اضافه بکنیم، میشود 1063 پوند. 1063 پوند. این هم نیروی عکس‌العمل نیروی در جهت Z. خب حالا بریم سراغ گشتاورها. گشتاورها رو من
این بالا رو پاک میکنم، اینجا مینویسم که جا داشته باشیم. این بردار رو کاریش ندارم دیگه. گشتاورها رو این بالا مینویسمش. خب برای محاسبه گشتاورها بایستی دوباره معادلات تعادل رو در جهت‌های مختلف بنویسیم. یعنی مینویسم سیگما ام حول x برابر با 0. خب همه نیروها ببینیم گشتاورشون حول محور x چی میشه. خب خود نیروی W1 که از محور x میگذره، یعنی هیچ کدوم از این مؤلفه هاش به ما گشتاوری رو نمیدن، چون خود نیروی W1 از محور x میگذره و گشتاوری به ما نمیده. مؤلفه وزن هم که از محور x میگذره، اون هم گشتاوری به ما نمیده. نیروی W2 به چه شکلی هست؟ نیروی W2 که توی این کابل هست، خب تجزیه میشه به مؤلفه هاش. یه مؤلفه در جهت موازی x خواهد داشت که به ما گشتاور نمیده. یه مؤلفه در جهت z خواهد داشت که از محور x میگذره، اون هم به ما گشتاور نمیده. فقط و فقط مؤلفه در جهت y هست که گشتاور ایجاد میکنه و بازوش هم همین 16 فوت هست. پس مقدار سیگما mx مساوی با 0 که قرار بدیم، ما یک گشتاور مثبت mx اینجا داریم. پس می نویسم mx و یک گشتاور مؤلفه منفی هم برابر با، پس mx منهای با مؤلفه y w2، پس میشه منهای با 300 ضرب در 68 صدم ضرب در بازوش هم که 16 فوت بود، ضرب در 16 فوت مساوی با 0. مقدار mx به دست میاد، میشه 300 ضرب در 68 صدم ضرب در 16 میشود 3264 تقریبا 3264 پوند فوت. این mx. خب my رو حساب کنم. my مؤلفه my یا سیگما my مساوی با 0 رو بنویسیم. my برای my همه گشتاورها رو باید حول محور y بگیریم. خب مؤلفه w نیروی w1 مؤلفه عمودیش از محور y میگذره، گشتاور نمیده. مؤلفه افقیش روی y میتونه گشتاور ایجاد کنه، یک گشتاور مثبت ایجاد میکنه. خود مقدار my رو هم داریم. خب این رو بنویسمش. یک مؤلفه افقی داریم به این شکل، پس 200 ضرب در کوسینوس 21.8، 200 ضرب در کوسینوس 21.8 ضرب در بازوش هم 10 فوت هست، پس ضرب در 10. یه دونه my هم دارم. خب مقدار W2 چی؟ W2 یک مؤلفه افقی پیدا میکنه که گشتاور ایجاد میکنه. یه مؤلفه موازی محور y داره که گشتاوری نداره. یه مؤلفه هم در جهت z داره که اون هم از محور y میگذره، پس گشتاور نخواهد داشت. پس مؤلفه افقیش رو فقط بایستی بنویسیم که گشتاور مثبتی رو هم ایجاد میکنه. مینویسم به اضافه 200 ضرب در کوسینوس 21.8، 200 ضرب در مؤلفه افقیش میشه به اضافه این عدد 14 ضرب در 300، پس به اضافه 300 ضرب در 14 ضرب در بازوش هم 16 فوت هست، ضرب در 16. خب نیروی وزن هم که گشتاوری حول محور y پیدا ایجاد نمیکنه چون روی محور y قرار میگیره، پس مساویه با 0 دیگه نیروی گشتاوری نداریم و میتونیم از این رابطه مقدار my رو حساب کنیم. خب حساب کنم مقدار my یا 200 ضرب در کوسینوس 21.8 ضرب در 10 به اضافه 300 ضرب در 14 ضرب در 16 می شود 3776 که خب بره اون طرف تساوی علامت منفی پیدا میکنه، منفی 3776. خب این هم حال my. حالا بریم سراغ mz، گشتاور حول محور z. می نویسم سیگما mz مساویه با 0. خب
نیروی W1 از محور Z میگذره، نیروی W2 از محور Z میگذره، وزن هم که روی محور Z قرار داره، پس اصلا هیچ گشتاوری ایجاد نمیکنه، پس مقدار MZ میشود 0. پس عکس العمل MZ هم شد 0. خب این قسمت اول مسئله. قسمت بعدی مسئله میگه که بیاید و زاویه‌ای که این درخت روی زمین میفته رو حساب کنید. خب درخت روی این خط قراره بیفته و خب اگه قراره بیفته روی این خط قاعدتا باعث گشتاورها باعث افتادن درخت بشن دیگه. پس ما یه گشتاور حول محور X داریم، یه گشتاور حول محور Y داریم که گشتاور حول محور X درخت رو در اصل از این سمت حرکت میده و گشتاور حول محور Y درخت رو از این سمت حرکت میده. پس من MY رو اینجا بایستی در نظر بگیرم، MX رو اینجا در نظر بگیرم و بیایم تانژانت این تتا رو حساب کنم. خب تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل، یعنی نسبت MX به نسبت MY. خب MX مقدارش چقدر بوده؟ 3264. MY مقدارش چقدر بوده؟ 3776. خب میتونم از این رابطه مقدار تتا رو محاسبه کنم. مقدار تتا میشه تانژانت معکوس 3264 تقسیم بر 3776 میشود تقریبا 41 درجه. پس زاویه‌ای که درخت با محور ایکس ها میسازه وقتی که روی زمین میفته مقدارش هست 41 درجه.